ولی گلاس خالی را آوردید، نه بوره درک داره، نه نان و روغنی. صبح وقت از خانه برید، در کار بیایید، چای هم نتند، باز یک جای دیگه بیایید، اینجا تابال نان و خشکش هم نرسیده، تنها چای خالی بتند. خوبی هم میشم شکر. چای هم دیگه خوب یک رنگ کشیده. این باز با حساب شما چه رقم چه هست؟ چای نعنادار هم سبز. چای نک آمده بود، چای نککای سابق. خوب یک طعم داره. یک لالاگه کسی اینجا تو یک رقم چپس تازه کده میره دم یا کچالو را. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مانده نباشین، خسته هم نباشین، زلاب نباشین و به اینمی گزارش ویژه ما خوش آمدید. خداوند سپاسگزار هستیم که امروز هم در خدمت شما قرار گرفتیم. ساعت 6:30 صبح باشه، ما خب 5:30 بجه از خانه میبریم تا که در یک موقعیت میم وقتگیر است، تا که باز به این بچه با مو تصویرکای خود رسیدگی میکنه. یک ذره یک وقت میگیره. او روز یک رفیقه که ما پیام کرده بود که در 6 بجه صبح نفر بولانی پخته میکنه، نخواد قدر وقت باشه. خب به هر حالش تو کسایی که 5 بجه صبح میبره، کراچیگک خدا گفته خودش سر میکنه، اما وادکار میاره و بیادر شروع میکنه در پخت و پس که مشتریکایش بیاید شکم اسید کنه و بره و بخیر به طرف کار و بار خود. به هر حال امی که شما قبول کردین که خوش کردین که در صبح و وقت برای ما گزارش تهیه بکنی، بهتر است. ما هم ادامه دادم، یعنی همون گزارش های 6 صبح ما هست. آمدیم در یک بخش دیگه از کابل. یک سلام اما تو پر از مهر و محبت و صفا و صمیمیت برای تمام شما برسه که همیشه گزارش های ما را میبینیم. ما این همیاله در کجاستم؟ یگان باز که خوادم هم پورا نباشه، باز اون موقع صحیح نمیفهمم که ما در کجاستم. ما در روبروی مقام ولایت کابل هستم و اون طرف در چند قدمی سرک جویشیر که به طرف سرک خود جویشیر و کتاب فروشی ها که بود اون طرف سرک رفته و اینجا که ما نشستیم اینجا مربوط دی افغانان میشه. آمدیم که در صبح وقت برای شما دی افغانان به تصویر بکشیم. همون آدم های زحمتکش، اون کسایی که با یک گلاس چای که آیا بوره است یا نیست، صبح که خدا شروع میکنم بسم الله گفته که یک چارپه حقلال پیدا بکنن و ببرن به طرف خانه و کاشانه خود. با می چایه که غنیمت دانسته یک چند شب میگیرم. بعد از اون بسم الله گفته دیگه ما شما میریم که قسمت با کیها هست و کیها از روزگار چی به گفتن دارن و صبحشان چی رقم آغاز کردن با چه مشکلات، با یک عالم گپه که دمی ذهن آدم میباشه، آدم میه به طرف کار. ای ما، ای شما و ای هم گزارش 6 صبح ما یا هم صبح وقت دی افغان. نویسنده هستم، هم دایرکت میکنم و در کامرا بسیار بلدیت هم دارم. از ما و از این آدم بیخی پشت دست. قربانتان. کام بیشتر بس. دار هیچ دمیشه. چقدر وقت از کابل هستی؟ کابل ما 40 سال نشستیم. چی آوردی؟ ما میشه نمیفهمش پس پخته کردیم. بنگه ملاستی سبک و راشی 2 متر بالاشی خانه استاد تاشی. حفیظان خودش. به حفیظ جان خودش هست. مردان سربدار شدن و مردان کل شهر شدن. اهل عالم همه بازیچه دست هوسن.
گر تو بازیچه این دست نگردی مردی چی کنه دیگه آدم فروشی موت کردن ناجوان را یک دفعه من اینجا گم شده بودم. انشاءالله صحت خوب است؟ خیرتی است؟ کلگی جور است؟ شکر فضل بخیر خدا باشی. خوب است. شهر آمدی؟ شهر آمدیم والا. صبح وقت؟ صبح وقت خیرت آمدیم بود؟ ما متأثر کار داشتیم آمدیم سر نه گفتی؟ خودت دیدیم در خوردیم اتوبان که یک دفعه ببینیم بیادر قربان سرت. جانک جور باشه قربان قدمایت. زنده باشی. نه گفتی شهر خو که کارم نداشته باشی یک دوره بزنی یک چیز یک کار. دوره خود 100% آدم بزنه به حسن شهر قربان دقیقت آدم رفع میشه آمد درست. بریم امروز ما یک برو چای قربان یک چیز رو آرام باشیم برو بیادر با عزت باشی. زنده بخیر باشی. باشی. بسیار زیاد تشکر. السلام سلام صبح شما صحت بخیر. شما. خوب هستین؟ بخیر هستید. سلام. این ماندن باشی تصویری ما بود. بله بیایم که گوشتر استاد شیم که ملامت نشیم نه؟ بالکل. حالا خب ما را میگن مردم که اذیت شما می‌شن. اگر کار غیر قانونی کنین نگهدگاه بکنه خب شما نکنین شما نکنید رسانه ها باید نکنید. که باز شما زیادتر ملامت میشه. بالکل بالکل. کاکای بزرگوار پیشتر رشاد جان تصویر میگرفت. شکر خدا داره ما آدمای احترام نیست دیگه که مثلا یگان گپکا میزنن. یعنی مردمای با درک داریم. اگر نه یگان تا میگه کار ما را به شما چی؟ ولی کاکای بزرگوار آمد رشاد جان گفت شما خودت دمی رخ هفته و تصویر گرفتی. از اون طرف هفته هم بود محترم سفید بود. امی تصویره که صحیح آمده یا نه باز این آدم هم احترام کرد باش تصویر نشان داد باز تشویقش کرد. سلام. تشکر از اینکه حداقل متوجه کار ما بودید. بازم صبحتان بخیر. قربانتان سلام صبح شما هم بخیر صبح همکارا بخیر. خوش شدم که شما را بازم از نزدیک دیدم با دوستم معرفی شدم و من انتقاد نکردم. من خواستم یک نظر خود بتون و در تجارب خودم یک چیز اضافه شود. خوب است که اشخاص مسلکی سر خوردم امروز صبحی واقعا چیزی که من در ذهنم بود که شاید تصویر تاریک باشد. تصویر امانه ماشاءالله تصویر خوب بود. یکی از خلاقت های خود کامرا است دیگه کامرامین ما که واقعا مسلکی است. قربانتان. هدف من این بود که یعنی اگر انتقادم باشه بله خوب است. خوش میشیم که حداقل سر اینقدر پریشانی ها و گرفتاری هایی که ما شما داریم کار یکی دیگه ما را حداقل بگوییم نظر بدیم که کارت صحیح بود یا نبود. این چیزی است که ما برای اولین بار باید یک موضوع سر خوردیم که یک کسی بیاید ما را بگوید که همین تصویر تو خوب است یا نیست. یعنی تشویش تصویر ما را داشته باشه. این برای ما افتخار ما است. پروگرام رو که تعقیب میکنم ماشاءالله هیچ چیز کمی و کاسیدهش نیست. اما امروز سوالی که برای ما پیدا شده بود خواستم خودم از ذکر کنم. سوالم هم رفت شد. بسیار زیاد تشکر. چی کاروبار هستید؟ ما فعلا یک لباس فروشی است در بخش مدیریتش کار میکنم. اینه که خوب منیج میکنین مدیریت میکنین کارا خوب است؟ والا کارا شکر خوب است دیگه. سیزن داره کارایی است که پرتم دوای گرم لباسای محفلی است. و فروش ندارد چون مراسم نیست. وقتی که هوا کم سردتر میشه سیزن داره دیگه 2 سیزن داره. الله خیر باشین. بسیار زیاد خوشحال شدم از دیدنتان. سرفراز باشین. راستی چی خواندین صاحب شما؟ ما مبالغه نشده ما از رشته سینما فارغ هستم خودم. اول میگفتین که ما اگه اول میگفتی شاید ما جرأت گپ زدن نمیکردم وقتی که شما قربانتان سلامت باشین. آدمی که سر کارش با سینما بوده باشه. قربانت سلامت. باز در کدام بخشش بودین؟ من خودم هم نویسنده هستم هم دایرکت میکنم و در کامرا بسیار بلدیت هم دارم. از ما و از این آدم بیخی پشت دست. قربانتان. کجا اول نگه بگنی شاید جرأت نمیکردی کتشانمه قدر که قربانتان هیچ مشکل نیست. ما خاک پایتان هستم. کمتان نکنم. ما در خدمتتان هستم. چند سال در سینما بودین؟ ما تقریبا در جلال آباد کارهای هنری مزیاد بود. فیلم‌های هنری داشتم. ما فعلا در دید نو در برنامه در سینما در سینمای نمارسانه که فواره او همون سینمای نامش یادم رفته چی است؟ سینمای آریانا. بله. یه خود چند مراحل داشت پروسه داشت که به حساب خودم فیلم ساختیم. فیلم کوتاه به نام عاطفه ساختم خودم. هم دایرکت کردم هم در پشت کامرا بودم. دوستای از ایران آمده بودن مانیتور بودن امروز ما. دیگه حالا بخیر دید پنجم شروع شد دیگه مرحله پنجمش بودیم. مقصد پکه کنین که شما بزرگوار هستین که نشه که باز خاک شونه. یعنی ان شاء الله به وقت الهی. بسیار زیاد تشکر. خوش افتخار ماستین. صبحتان بخیر. کوچک نوازی کردین ما را. ما دوستان داریم. پاک پایتان. سلام خواهش میکنم. خدا هستین. بسیار تشکر. باش که من نمیجا برم. یعنی هم بود گپای جالبه. یک
کسی که در سینما کار میکرد واقعا افتخار ما هستن، ما را تشویق کردن. صبح بخیر. من خود چای خالی خوردم. نمیفهم که شما چی خوردی؟ خوب هستی؟ صبح بخیر. صد خوب است جانم. بخیر است. السلام علیکم. صد بخیر هستید. اجازه است بشینم. اینا هم روغنی است. ها؟ این طرف خدا دار بده که تصویر من. ای رحمت قربان سرت شم. کلی تو پاس بیاری چای پارک کن ها قربان سرت. نه چای اونجا بود برام نبود. برام نبود؟ نه والا. ما برادرم بود. نه هر چی سعی کردم کسی نبود. سوجاست. گفتنانش نرسیده. ما گفتم که چای ما از برام است ما پیره اول نه سبب. او را خو صحیح است. وقت کامرا خاموش بود. بر ما را بسیار مهمان نوازی کردن. خب این نان روغنی است. نه روغنی هست. ها. من نه چای حالا که دیگه چیز نداره. یا امروز ما در خالیش برابر شد. نه خالی است حالا این نان خالی باز تا شام سر یک لنگ ها استاد شو گاب دی استاد شو این از چی جور میشه گپ بزن. نه اطلاع است که یک چیزی که ما باز زیاد میگم حالا اگه این نان خشک باز نباشه چی کنیم؟ این صبر خدا بیجو صبر خدا سیمال فعلا نه نان خشک است نه تر حالا نه خشک است. او جای نمیگه یک کتا او را یک نفر خیرات داد کجاست همون نفر که به ما یک تا بده؟ نیست. نفرم نیست نه. اینا سعی که ما طالب هم هم نکردیم. دی کمک وقت اگر میامد. طالب میداشی به ترکی نمیشدیم چند سال از زکاب زندگی میکنی؟ 26 سال چند تا پاچه‌ای پیش چشمت تیر شد؟ کل عمرم دا پاچایی ای رات شد مثال چند تاش تیر شده باشه حالا. آلا فکر همین هم تو در برآمدین شروع دیگه. تا میده آمدن. هم خلاصه هم یک ده پاچه‌ای تیر شده باشه. ها؟ 11 تا تیر شد همین کدا آمش گم تو خوب صحیح و فکس بوده ولی ما که یک آمه هم تاریخ هم میخوانم. یک آمه که مطالعه کنم. دوران کرزی خوب بود یک ذره از نسبت به دگاهش دوران کرده خوب. داینه کرزای خوب پاچا بود. مثلا چی رقم خوب بود؟ نان بود آرامی بود جنگ جدل نبود هیچ چیزی گپ نبود آرام بودیم آرام بودی تو نه کو جنگ جدال نه جنگ جدال بود نبود حال آرامی از کاروبار نه حال آرامی است فعلا امنیت است اشکم گشنه است کل گپ در کم بی صاحب است درد از هیچ نمیشه حالا یک چیز دیگه حالا این حالا اون وقت که پیسه بود میگفتن نارامی بود میگفتن همین نارامی پس شوه نانم نباشه خیره ما گشنه تا خط میکنیم حالا خوی نه گفتیم خود ما حالا این تو رسی این حالا خیلی چی بود پدر شکم ناده تا لگه شود تا خطه مردم فکر نکرد یک امنیت به خود با خود کاروبار زمینیش مساعد میشه مگر متاسفانه بیخی از بعد بدتر شد از بعد بدتر شد هم اقتصاد بساب باید چیز است باور که هر چه خوشار باشی فهمیده باشی جیبت خالی باشه دیوانه میشی این به نظر ما از این جنگ هم که در میل اولاد خراب است ما خودم نفرا شاهد است ما یک لگ افغانی ما پیداگر بودم اینجا نمی سرای دکان بود ما یک لگ در زمان جمهوریت این دکان لیلامی دکان لیلامی از این چیزا مگر مال والا ما 1000 پیداگر باشم فکر کتی نرا یعنی بیخی دیگه زیر صفر ده لگ افغانی ما پیداگر بودم اینجا این یا شاهد است دروغ درام نیست مگر مال ما 1000 ما پیداگر نیستم تو دیگه نور فکر که خود یک آدم چه رقم میشه روزی روزگارش از روی ما 1 لک مثلا تو خرج میکنی مصرف میکنی میخوری میکشی صحیح همون چیزا که کسی که خورده باشه پوشیده باشه که نبیفه و آدم خودش اون برش یک زار مقاتل است اقتصاد گفتی او بدر به خدا نباشه اگر شو داریم بالاش که سرت میمونی گفتی خوات نمیبره میبره نمیبره شو تا صبح ملاق میده تو گفتی که نان خوشگاب میشه مگه نان خوشگاب یگام کسی دیش میاد بسیارگی مردم است که همینجا کار میکنم من شاهد هستم روزی 10 تا نان پیدا کنم میتونم همونطور است گپ پیشتر خودت مان بگو این حالا 100 پا بودم 100 پا پس صدا میکنم کسی میخریشه مانده روزی 3 جوره میفروشم 3 جوره اون اینجا چای نان خشک میخورم پیش صاحب سرم تاوان شده رفت این از کشور کدام چی میتی حال پیسه رو با خدا ایران بودم صاحب شال چی بودم اجاره ایست اجازه‌ای است مال قنداری است که باشم میکشه مرا با خدا اگر دروغ بگم خب پاچه‌ای از زمین مردم از دیگه این پاچه هم نمیتونم کفشه پاچه هم آن خارج هم رفتن نمیشه بودن بنده وان ماندم
حالا ایران بودم که از کجا کل اینا پنجشنبه من قنداری از من میگیرن. عالمی کارت که نمیشه خب بخی یک کار دیگه بکن. نه دیگه کار نیست. یک چیزی دیگه کار دوستی داره. کده تاوان نمیتونم دیگه ایش کار نیست. نه خدا نکنه تو یک چیز نمیگم یعنی بالدایی تاوان کده برید خودی. تاوان کردم زه. خب این زیاد شده میرسه. از ما این تاوان 3.5 لک افغانی که تاوان کردم. بابا ما لگه دوستای نزدیکی ماست در پکتیا با ما 3000 کارفا کار میکنن. ما 3000 فکر. ما گفتم ماما جان میشه بچه مارم بره گفت دیگه نیست یک نفر کار است. تو فکر که تا پکتیا میریم می چقدر کرایت میشه. این 3000 افغانی چی است؟ تو بگی نه بگی. میگه خدا به شک میروان از اگامتون میگم این سختی را در وطنتون بکشی میشه. مگم نمیشه باور کنه بگیر با ما 4000 روپیه ماش پیدا کنه. اگر نه ما کاربری ما اصلا کل سر صاحب بلد هستم. با ما شهر مزوالای میل ویزی پاکستان $1100 است نه. پاکستان است ویزی چی که حدث همین مردم حدث همین رهبرای ما حدث همین حکومتدارای ما از بی‌کفایتی همیا یک ویزی پاکستان $1100 شده مدین رفتم. خبر دارم. واسم نکشید نرفتم. یک 6 لک کالدور جور کرده بودم. من میره برام یک 4 تا مال بیارم. میره دیدم $1100 حالا گپ نمیجاست که حالا یارا سعی که توی ویزی از یارا سعی که یک قدم راه $1100 مثلا چی بشه 77000 افغانی یعنی تقریبا 4 لک کالدور میشه. ما که 4 لک کالدور ویزا بگیرم قید لک کالدور دیگه چقدر رفت آمد کرا چی میشه؟ امروز که اینا کار خرابی است. 20 نفر خدمت کار میکرد 20 نفر. حالا چند نفر چقدر؟ هیچ صفر. همین دل ما پر است. ما گفتم یک چیزا که خوب بشنوم از شما این رقم که دل پر است. دارا با این مردم همی است. و خراب دارم که پشت او رفتگی میگه بیل چی میکنی هر چی کردن خوب کردم بعد حالا این مردم که خود اصلاح کنن از برای این مردم خیلی والا دیگه این مردم از جنگ هم خسته است از این کل چیز مردم اینه قرار دم زیر بیرق از یکی میکنه حمایت هم میکنه شنا مگم خدا و رسی مردم از امروز میگم یک بلیس مردم اگه قبر نه قید دنیا نه قید ملت یک کم که باید خدا تکان بده تکان بده نه ده که نمیشه هم رایال نداره باز میمونی همین تو بنباز آخر به گپ میرسه قربانه که سرتان ما رفتم با خمونانه که غنیمت بدن ما خمونان خوشکام اونجا نیافتم بیا توکل ما به خدا خوش خدا کنیش خوش دوی بود بسیار تشکر رفتم قربانت گپای تا بینندای ما فهمیدن که چی گفتی پیامت خیلی عالی بود با عزت باشیم ندارم میخوام گپ ما اگر یک روز مکتب نرفتیم اما گپ که ما میگم برای خدا خواهش میکنم گپ با اون نیست تجربه زندگی عالی بود خانه‌تان آباد ببخشید کدام گپ تا بالا گفته باشه با امان خدا خیر باشید اینی آدم ببینم خوشم آمد چای صبحش خب چی گرفتی با چای صبح دیگه قیماقه که وطنی است این هم قیماق خارجی است دیگه هر کدامش کجا چای میخوری بیاره اینجا دکانه که است ما امروز چای خالی خوردیم تا رقم دلکم والا حالا دیگه از دل اونو کسایی میایم که چای خالی که بخوری باز یگان چیزای دیگه را که ببینی باز چقدر سر آدم فشار میاد همونطور نیست که کارگر باشه نه از دل اونو کارگرها این حال میایم نه خواهش میکنم ببخشین شما به خاطر از اینکه این حال دیگه او بچه گپ گرفتی کارگرایی که مثلا دمنده هستن کراشی دارن دست فروش هستن وقتی یک گیلاس چای هم میخورن خالی کت یک دو تنان باز یگان تا میگه در 1 کیلو گوشت که خریدی در خلطه سیاه و برخانه به خاطر کسی نبینه گناه میشه میگه پس امروز ما چای خالی خوردم این میال دلم میشه که یک قابلی باشه یک شوروا باشه یک گوشت باشه یک قیماق و مربا و دیگه نمیفهم چی باشه ما در خدمت هستیم اگه میرم روی ما بیشتر خود من نمیگم اما یک پیام دادیم ما تو امیاله متوجه شدیم متوجه شدیم قربانه که سرت چیکار باره یک لباس فروشی داریم مارکت شهرزاد لباس فروشی بازارکا خوبه والا خوب است که بعد گفتن نیست مزه سابق نمونده گزارم میشه دیگه اما عمده فروشی از دیگه نمو کاری که دکاندارا داشته باشن پرچم فروشی ما دیگه از او بدتر هستیم قربان سرت چای صبح که یک ذره قوی میخوری حتما نوش یک چیزا که میشه حالا دیگه گفتم بعد گفتنی نیست شکر قربان اشتیاق خوب نان سبوزدار گرفتی نان زود هضم شوه زود هضم شوه برای معده بسیار فایده داره های بشک داد بروش جای خوب یک چند نفره یک دو نفر سه مگه من باشم حق خودت هم هست این 4 نفر میشه برو بخیر باشی بخیر سلامت قربان اشتیاق خوب بخیر باشی یگام خیز میزنی
شکر بکش. شما را نمیگم، اینی را میگم. اینی بچه کم را گفته. قربان سرت. اشتهای خوب. کلگی شیشته چوت میزن. منو طبقه کارگر. یک تعداد کسا اگه قرضدار هم از چیز سرمایه کرده اونجا جور کرده کمان تو یک تعداد دیگه که به خاطر کارش تا دیگه اونو دیگه باز نسبت به کلگی باید حوصله بکنه. اما همین حوصله از کجا میشه که منتظر یک کار بار باشی. ما جور هستیم. صحت خوب است؟ جانک جور است؟ شکر خدا. بخیر هستی؟ بخیر باشم. از کجا هستی؟ ما از ولایت سرپل. اوه به شکت است. چقدر وقت از کابل هستی؟ کابل ما 40 شو نشستیم. چقدر؟ 40 شو. 40 شو؟ بله. چرا که کم؟ خدا که تازه اومدیم. وقت می اومدی؟ وقتی که نبودیم گرمی نبود دوا. سرد بود. سرد بود. بله. اینجا چی آوردی در ترموز؟ در ترمز او لیمو آوردیم. این بیلر است یا ترموز؟ ترمز است. ترموز است؟ بله. او لیمو؟ بله او لیمو است. حالا نان که نباشه اوجا که چای بخوره میدید شکم گوشنه چه رقم بخوره؟ بعد از نان میخوره خاطر که مردم غذا بعد از غذا خاطر گرمی. بله. بعد از نان. بعد از خب تو وقت آمدی پسان می آمدی نه وقت که آمدیم خاطر شلواری برام آمدیم فرغونای ما را میگیره. ما امارت خود تقاضا میکنیم امارت اسلامی خود که فرغونای ما را میگیره فرغونداران بعد تو نکنه که سرک نمانده گوشه استاش و فرغون مردم جمع نکنه شلواری مردم کار کنه بمونه و خاطر کاروبار برای کاروبار نیست در افغانستان ما در بدر ما هیچ کار نیست خاطر که کار نیست در ایران بریم کشته میشیم زده میشیم در ملک مردم رفتن چرا خاک خود زیارت کنیم پاک کنیم وطن خود تمیز کنیم بهتر از ما خیر ببینیم ما خیر باشیم قربان سرت ما روز میگم باید کار پیدا شود خدا ما را اسلامی توفیق بده که زمینه کار و مردم ما مساعد بسازه که ما شما آرام شیم بله ما شما آرام شویم در کشور مردم رفته در امریکا در مثالش در دیگه کشور رفته چشم گفتن چرا صغیر بچه خود چشم تا چه وقت ها تا چه وقت حالا پیشتر گفتی که فرغونا را میبره کراچی را میگیره فرغونا یک رفقای ما را گرفته و شلواری که 1000 روپیه گرفته با اینا ما به امارت اسلامی خود میرسونیم خود ما انصار مجاهدین هستیم برادر بچه کاکای ما شهید شد همین راه خواردای ما پر همین راه پاش قطع شد فعلا در خیاطی امارت اسلامی کار میکنه برادر که هیچ کمک ما میخوایم که همین کمک را به ما بکنه که فقط که فرغونای ما مردم نگیره ما دیگه ولایت‌ها میم کار غریبی میکنیم بخیر باشه پیامتون شنیدم که قانون امارت اسلامی دو زدن نیست بعضی مجاهدین پیدا میشه مردم دو میزنه دشمن میته میره دو تشناب نتواد هر کی بیتاره بگه که برادر فرغون بالا لیمو فروش هر چیزی هست با همین تو مستقیم برو برادر که ای حرکت کو دو جستاشو دو زدن نیست یک چیز دیگه در سرپل زمین خانه کاروبار چیز نبود که آمدی کار ما کاروبار است شهر خورد است یک شهر میده است ما که هستیم همونجور که برادر نفتیم ما مردم گازیم ما مردم سرپل نفت گاز بسیار داره میوره به کشور خارجا چین میا کار میکنه ما مردم نمیگیره یا برادر کابلی ما را نمیگیره دیگه ولایت ما پشتو ازبک ازاره تاجیک گفتیم همه ناتفاق شدیم کلان یک برادر است شاد باشه قربان در کارکت برکت جور ما روزت خوش اینمی پیامکای در رساندیم دیگه جور باشین بخیر خیر با ما خدا خوب هستین سر شما خوب است بخیر خیرتیس ان شاء الله کجا این دم داله چای صبح خوردین کلتون آفی جان خیر ببینید زنده با که چای صبح نخوردی میمان ما خیر ببینید خوردیم کلا خوبه اگه نخوردی ما نه خوردن آفی جان گرایی میخوری چای قایماق میخوری مربا میخوری بگو نه باز نگویی امر که ما اینجا استاد است خیر ببینید خدا خیر چای خوردی جدی بده قول تا ها چای صبح خوردی بابا چای صبح حالا نخوردی آیا حالا میگم نخوردی که کایم خنده میکنه آفرین خنده بکو خنده بسیار خوبه است آدم سرحال میسازه رنجار گل میسازه و اما اگه چیزی نخوردی بگو که من در خدمتت نه سلا نمیکنم اگه نخوردی بگو این برکت ده خیر خوردی دلم جمع دل جمع باشه برو قربان سرت بخیر باشی نه مولانا کرای تخم میخوره نوش جان اشته خوب با مان خدا سلام یا خوشحال
صبح وقت حال باش که کمر روشن کرده که گپ ما مانده مورا میجا بگویم یگان کسا مسئله پالی چپ پالی راست است نه که از پالی راست کسی از پالی چپ کسی یعنی خوشخوی هستی یا بدخوی هستی او یک مرامته منتها شکر که دمی وطن هر کس همیسور که میبینید یک چای خود صلاحیت میکنه اگر سا خود گیرم که بس مشکلات هم زیاد است با وصف همه گپا ولی با آن هم یک میمان نوازی میکنه اینمی هم گپ خود نیست و اینمی نشان میده محبت و صمیمیت در بین یکی دیگه ما که ما چقدر یکی دیگه ما را دوست داریم اینه باید خود فکر نکنیم اینجا باید کلام فکر چرا بعضی از وطندارای ما که بیرون از افغانستان زندگی میکنن میگه بیادر در این ملک بر آمدی از پالی تیر میشه تو زبان از رو نمیفهمی زبان تو رو نمیفهمه نه چای سلا کردن است نه میمان نوازی کردن از یک گپا نیست ولی در وطن حداقل یک چیز خو میگن که سلام یا یک چای بخور یا بیا یک قدر زد اینی قبل گپا اونجا شیر و کیک است اینجا هم خربوزه است اونجا هم کراچیرانا شیشته این طرف هم مارکت های لباس فروشی اما هر کسی بسم الله گفته برآمده آمده که یک چیز حلال ببره به طرف خانه ما شما میدگک میریم طرف کجا میریم؟ طرف مثال زیرزمینی گفته من تا اینجا کلش مربوط به افغانان میشه ایلالا را استاد کردیم کارخانه شدی سر ما چی آوردی؟ نامش نمیفهم آشپز پخته کرده نامش نمیفهم آشپز پخته کرده چی داره حالا نخود خدا را نخود است تخم جوش است خب ترکاری بادرنگ هم سرش انداخته تخم جوش داده هم انداخته ولی چه رقم یک چیز باشه چی باشه خوردنی است چیست ها خوردنی است تو بیا با چیز دیگه گوشتگک تو بیا ها اجازه است یک لقمه بخورم قربان سرت چپا نکنی بچهش چای خالی خوردیم دل ما این رقم را قربان سرت اجازه است خدمت دست بیا ها خار نشی بچه شای لقمه بگیری هت مرا قطع خسر راه خوشم میاد که خدا بسم الله الرحمن الرحیم به این ایام یادگار میمونه بسم الله الرحمن الرحیم تو لوابدار هم هست حق چند نفره؟ یک حق 2 نفر از پایینش یک از کجا بودی؟ این آشپز از پیسه میتیمش پیسه میگیره؟ نشان گرفت؟ هفته 18 ساعت باش میتیم 500 ماش خودش است هفته 18 ساعت از خودتان از دیگه تن از خودتان چاش هم با 18 ساعت میگیره صبح چاش میته با 18 ساعت میگیره ما هفته 500 جداگانه باز ماش است قراردادی هم مال نمیشه ما قرارداد کنیم نم گزارشا که بودیم باز بیایم اینجا ما رو امنان بکنه میشه دیگه قربان نکنم حالا تو دیر استاد کردیم هیچ گپی نیست برو قربان نکنم من بسیار معذرت میخوام حاضر نشده باشی برو قربان شم برو خدا نخوردی یک لقمه ما هر روز میخوریم نه همیشه هستیم ما کلگی چه قراردادی داره نه باز یک 3 مارکت هم میان به یک چیز میکنن باز دغاش نیست ها اینمی کسایی که دکان داره یا دست فروش هست یا نمیتونن خانه برن مشکل است یا مثلا شریک یک دیگ پخته میکنن یا یک جای قرارداد میکنن این خوب از باز اقتصادی هم تمام میشه والا بازی که هست هفته 500 هم میگیره باز هفته کی 18 هم میگیره 3 وقت صبحی 4 تا نان میده باز بدون از باز دیگه در داخل سرای یک هتل دیگه از بازی هر کسی که بعد خانه نمیتونه بازیش میره 55 60 روپیه میگیره بازیش میخوره اینجا ما اینجا ما یعنی اینی از نان خوردن و چای خوردن این کسایی که کاروبار میکنن بازی چپس هم هست اینجا دو بغل یک دو تا کراچی هست که ساز ضعیف با میره 20 روپیه در روپیه چپس میگیره میخوره اما آسانش یکی نان خوردن لذت بردن از یکی معده پر کردن معده پر کردن خب مجبوری است دیگه مردم اقتصاد ضعیف است مردم به خاطر که نداره باز یک در روپیه 20 روپیه چپس میگیره یک نان هم روز خدا تیر میکنه خوش میگه خیر شکر که هم است شکر است با ما هر حالت شکر است سرفراز باشی خوش با امان خدا کار خدمتی است و خدا برو قربانت شم تو بگی گمش که اگه اسفند که میگه بسیار زیاد امروز مقبول شدی اونم بچه کو اسفند که ملاست سیب کو راش 2 متر بالا شوی خانه استاد تاشوی بشک این مکه
خدا از چشمای بد نگاهی ما کنه. چشم بعد چشم زنم بخیر. این چیز عجیب چیزی آفرین. یکی چی گفت دیگه؟ او پیش ما باشه. خب به هر حال نام چیست؟ انبر شیرزاد. انبر. انبر شیرزاد. انبر شیرزاد. باش که میگن این پیسه اسفنده باید بیتی. نه که باز نمیشه. یک حساب داره. همطور است. چقدر کار کردی تا بالا؟ نه کار نه سال پیش کار خوب و تال کاران. روز چند کار میکنی؟ یعنی باش که یک کسی که اسفند میکنه معلوم شه روز چقدر کار میکنه؟ پیش خوب بود 400 500 پیش 600 در روزه؟ روز. او بدر تو خزما شما هم کرد زیاد کار میکنی. حال نیست کار. بندی بند کنی. اسپند بند. خب. اینطور است که اونو گپایش یک طرف اما حالا به می کاری که میکنی می شکر بکش. می شکر ساعت 1 و نیم ساعت 2 ساعت. خرچیت میبره. میبره به خانه کشه میبره. برو قربانه که چپ بخیر باشی. رو تو دود کده برو. برو خدا حافظت. خب این قسمت همین دو منزله را سلام علیکم. سر شما خوب است. حفیظ جان خودش. به حفیظ جان خودش هست. زیاد در ایران دیدیم. ایران بودی؟ تازه آمدی؟ تازه. دمی کشیدن؟ آه دخل بکشیدن. چند سال بودی؟ 5 سال بود. 5 سال. یه خود زیاد بدیدی. خودت گرم نزدیک دیدی. خدا کم نکنه. 5 سال چی کردی در ایران کار کردی؟ کار بکردیم. چیز به زندگی جور نشد شد؟ نه بابا 10 سال دگان باشی جور نمیشه. اما گزاره میشه. اما همیشه که کار کنی و بخوری خلاص. بس دیگه تو نمیشه که پس انداز کنی یا چیزی بخری یا اصلا. خدا کنه که دیگه نری. نه دیگه هیچ فکرش هم نکنی. برو قربان شم. با عزت باشی بخیر باشی. بیا که تو کدام گپ به سلام سر. بخیر هستی. این مارکت بسیار زیاد سابقه و این دو منزله را که می‌بینیم یک زمانی که من بسیار زیاد خوردم بودم. بگی. دست کمره خفه ده بره کمره مخکې نه راواله کمره دې مخکې سلام سلام جان بخیر سلام دا ډېر وخت باندې پښتو نه خیر است او پښتو وغږه د کوم ځای وای دا غزنی یم غزنی خیر خو ان شاء الله خیر است وقت او باش که خیر است بخیر باشه. بسیار تشکر. قربان سر فراد. بگی این همین طرف استاد میشیم. صحیح شد. بخیر باشه. بسیار تشکر. سلام. صحت شما خوب است. بخیر است. خوشحال شدم از دیدم تو. سلام خوب است. زنده باشید بخیر. چای میتیم تا میشه باز دفتر. با عزت باشید. بسیار تشکر. خیر ببینید. بگی کاکای که بسیار تشکر. قربان سرت. با عزت باشین. بیایم که رام بند نشه. مگوشه یک استاد میشه. اینجا بسیار زیاد سابقه است. بیاد ای پالی مستاجر باش که لالام زیاد که ما بود خوب هستی؟ زیاد خوب است. اینجا یک استاد شی لالا گفت ما میگن گپا دارم بسیار گزار شاید ببینم این حالا خودت تو کامرا بگو یگان چیزی که هست. حفیظ جان ما بسیار مشتاق دیدار بودیم. دیگه می‌خواستیم چند بار تصادفی دیدیمتان دیگه وقت پیدا نشد که ببینیمتان. دیگه از ما در وظیفه در سنتر است. هر وقت آمدین ما در خدمت حفیظ جان. برو قربانت شرف. قربانت بسیار خوشحال شدم از سلامت زنده باشید. با من خدا خیر باشید. دیگه عکس هم بگیریم. هزار دفعه. خوش میشیم. این عکس رو بگیر از خیر است. قربان سلام. بخیر باشه. با من خدا با عزت باشین. صحت خوب است؟ بخیر است؟ جانک جور بخیر باشی. یک شعر بگو بالا. یک شعر از به جوانای نامرد که میگه با مردش مردیم با نامردش نمیگردیم مردان سربدار شدن نامردان خود شعر شد. برو قربان سرت شم. با عزت باشید. خب بیایم گپای ما را پیشتر. 4 بار خواستم سری دو منزله نیست 2 منزله بگویم دیگه 3 منزله. این 3 منزله خب من تا از دور که میبینی 2 منزله هم تا شاید تا کتاکه و 3 منزله.
این بسیار سابقه است، بسیار قدیمی است. یک وقتی که من بسیار زیاد خورد بودم که کت پدرم شار می آمدم، باز از اینجا که برام یگان کرمچک می خرید، باز اینجا یادم می آمد. یک دفعه من اینجا گم شده بودم. می پاییدم پدرم که در کجاست. اینا به خاطر از اینی گپ کار آمده گزارش شریک می سازم که عمر چی رقم میگذره. من میگم دیروز بود که اینجا آمده بودیم دمو سن سال. قدر یکی دیگه ما را بدانیم، یکی دیگه ما را دوست داشته باشیم که سرک و نمو سرک از ساختمان، نمو ساختمان 2 منزله یا 5 منزله و نموز فقط ما کنه شده. با این خاطره خودم با شما شریک ساختم که اینجا بسیار زیاد سابقه است. اما یک تا یار و رفیق داریم اینجا. یار بگویم رفیق بگویم. تا به حال کدام کرمه چی صحیح به ما پیدا نکرده. بیم که چکر خبرش بگیریم. تو لیوارس میری و بچه؟ لیوارس میگن چی میگن؟ ها؟ یا ما تو پشت سرگاهی؟ علیکم سلام. سلام علیکم. بخیر. چهل سرخه. جانک جایس بخیر هستی؟ فامی. بخیر دوستا. کلاگی جوره. خیرتیست. این سر درکت معلوم نیست. از این وقت جانم جاتون است. خوب هستیم شما. خیرتیست. میگن همی خط چی بره؟ من نمیرم. همون چه رقم است؟ خط گلم. خط گلم بره و ما نمیریم. یعنی کلاگی یک از دی افغانان بره تو است. ما همینجا جای ما صافی جان همینجا محل کاروبار ما دیگه یه دیگه از همین جای کسی شورت نداده. والا سنگ در جای خود گران گذاشته اینجا شدیم. قربان سرت. چی کردی بیادر؟ حالا زمین حساب کتاب لیلامی یگان چیز بگو که حال از کجا میایه؟ حسابات چی رقم است؟ چیز میزی جور کردی نکردی؟ والا تو جان بوت لیلامی خواست خارج میاد دیگه است. جرمنی و سلام سر. السلام علیکم جانک جور حفیظ جان. صحت شما خوش شدیم که دیدم. قربان سرت. بخیر هستی؟ بخیر باش. چای صبح حال ترموز گرفتی؟ والا این چای که است اما تیگام دوستا میه باز میشینه میخوره. خب دوستا در سر کارت میه دیگه. دیگه وقت دیده نمیتون. نه. خب خانه بیا. خانه میشه خانه خوش شو میرسیم شو پس می. چند تا اولاد داری؟ 7 تا چند سال هستن حالا کسی چی نشک شو میرم میم نه؟ اما تو راست. چند سال هستن؟ یک 20 ساله و 25 ساله آخریش هست. او یک گپ هم داره نه یک قصه است. گفت شو میرم گفت همه قامت نه از ما تو نیست. شکر الحمدلله. قربان سرت. بخیر باشی. حالا ما شما که کارم نکنیم نمیشه نه؟ کار که نکنی خود اولاد نان میطلبه. کرای خانه است، کرای دکان است. دیگه مصرف هاست. سیال شریکی است. خرچای قماندان. خرچای قماندان است. برو چای کتاب. چای خو میتی بده. والا برو بخیر. با خدای. برو قربان سر. با عزت باشید. از کجا میای گفتید؟ گپ ما خود. جان خان این دیگه از کشورهای خارجی جمع میشه در پاکستان، مثلا از جرمنی میاد، امریکا، مثلا از چین، از کشورهای اروپایی دیگه در کراچی پاکستان جمع میشه و جمعیرن. بعد از کراچی پاکستان میره مثلا تجارای کابل میره، از اون مثلا دیگه طرفا میره، پس عراق میره، مثلا پس طرف ایران میره، تاجیکستان، ازبکستان، باز افغانستان دیگه تجارای ما میرن. دو سه جای بسیار نامی داریم در کابل که می بوتای لیلامی از در کجاست؟ یکی سرای باغ است جان سر زمینی، یکی هم در چندوال است سودا میگن، یکی در لیسه مریم است. یعنی 3 دانه. 3 دانه. اما پخته ترش دیگه باز شاید چندوال باشه. یا سرای باغ. اونجا سرای باغ است دیگه. یا میرن مردم مختصن دیگه قیمت سودا میکنن. سرمایه شده حالا کارک شخصی دیگه است، کسی نیست برای کس کار نمیکنه. شده فاز خدا اینجا است. مقصد همین ترنگت خوش باشه. سلامت باشه. بسیار یک آدم گل است. هر وقت دی افغانان آمدین بیاین نام مرا بگیرین، اگه نام مرا نگرفتین مرا حتی نمیکنه. خوب بود لیلامی داره، یک جور کرمج به من پیدا که بپوشم که همین کرمچک‌ها یک ذره چی شده، حال یک رقم چی بگویم کیرا بگویم دیگه که بیادر به ما کرمج بیاره. چقدر بیاره؟ نمیشه. اینمیالا تو یک بیبی که باز اگه پیدا کردیم بپوشیمش بریم. شما هم یک چند دانه تصویر از اینمیجا ببینین. یک چیز است که امی خیره، اگر لیلامی یک ذره قیمت‌تر هم خریدین باز اون بود مغازه کرده خوب است. خوب است. با قیمت بیشتر داره. و دیگه گپای خوبی دیگه داره که از ذره تعفن اینی گپا نمی باشه نه. الله تعالی جان که بود لیلامی استاندارد است، اونجا که جور میکنن با استاندارد پای دو مردم جور میکنن، باز که بپوشم قراحت میوجه خودش. چینایی که است باز و هم تعفن و بوی گپا زیاد میشه نه. باز این گپایش من نظر میگیرن اونجا. 100% دیگه اونجا مردمی هست که
میرن به اندازه پای خود فرمایش میدن، نرم بودنش به ورزششان جدا فرمایش میدن، به پوشیدنشان جدا فرمایش میدن. ما همه یک جور پوشیدیم اونم به ورزش هم از به میمان رفتن هم یگام تا میگه این بوت جای رفتن هم هست بوت نه ما وازی بچه را سعی کو که یک دفعه بندش بسته کردیم، یک دفعه هرات هستیم، یک دفعه لغمان هستیم، یک دفعه پکتیا هستیم. اون تو بچه این از ما خیلی رقم متأسف ببینن دیگه قربان سر چند تا تصویر ببینن ما خودت یک جوری کرمش پیدا کنیم. صحیح است؟ بله. بخیر هستی؟ جان جوره؟ یه آدم در پالوی آمد گفت چه ما را ندیدی؟ اینه که سلام علیکم کردیم فقط بگم بسیار منتظر یک روز بودم که با حافظ جان نام تفسیر است نه حافظ جان با حافظ جان صحبت کنم دیگه ان شاء الله اینو دیدم تا حالا سر ما شک داری که نام ما حافظ نیست چرا خب والا تا حساب است که بسیار دیگه بود که ما در کاربار مسئول شدم دیگه برنامه تان زیاد وقت میدیدم در تلویزیون آجانا دیگه دیگه بود نام تصفیش کمک فراموش شده بود والا. نام خودت چیست؟ نام خود محمد رفیع جان. لند کروزر را سوار شدی کجا میری؟ همینجا در میساری رنو دکان ماست باشگاه سازی است همینجا میرم. بایسکل سازی؟ بله. اما تو راست که با خودت دیگه براستی که لند کروزر را گرفتی؟ والا نه بر لند کروزر خود نمیرسه خب بر من لند کروزر از لند کروزر هم که بالاست. هر کس هم برای خودش یک چیز هست. اینی بچه بایسکل شناس است. او بچه بایسکل میلالا چند قیمت داره؟ 8000 میگه 8000 قیمت داره. 8000 نه 6000 هست. ها؟ میگه ویلاش خوب بشه. نه تو خوب بازگاه است خود 8000 هم برادرم وقتی بعد گفته. خواهان یک زرگک گفتی یگان تا سر برش یک دیده گپ زده دیگه. والا خوب بازگاه است خود دیگه 500 امیال در جیب ما نیست 6000 بایسکل بیادر میگرداری هنوز هم میگی که والا نه والا بایسکلای است حافظ جان کند که اینجا تا 50000 80000 اصلا بچه البته در جمهوریت بود دال دیگه خریدارش نیست خریدارش حال رفته جرمنی دیگه حال نیست در جمهوریت بود تا 50000 هم تا بایسکل خودم پوشیم سودا کرده تا 80000 سودا کرده دی بوده باشه دیگه ای سپورتی بوده که یکی سپورتیست که بیادر سپورت میکنی که توش صحیح یکی اونست که پشت پیاز کچالو میری والا اگر پشت پیاز کچالو که میری 3000 3500 4000 است انت دل ما را جمع بساز کنه والا دیگه بایسکلای است که گفتم که خریدارای زوار رفتن جرمنی و امریکا بله تو خود نمیری نه دیگه ما سه میموتن چی کار میکنی بایسکل سازی بله بایسکل از اینه میخوام گپ ما سر بایسکل بود بیشتر پرسان کردم این پیری و زایریز باز گپ یادم رفت هم برای خود یک چیزی که دی هم موسو باز بازارک خوبه دیگه خوبه شکر اونجا خوبه دیگه تا بالا تقپق داری ببینی چی میشه دیگه یک 600 روپیه نیست اونجا کدام بایسکل پشت پیاز کچالو یگام اقرایی ما میکنن والا تو 3000 3000 دیگه رقمی نکن 1000 هم باشه سایز میخرم همونجا دکان بیام ور بایسکل خوشوشی قدر زور سر بیادرای میرسم تازه است باشه دیگه تخصیص پسی برو گپ کشت خای خداحافظ دیگه نمیشه گفتنی به وطندارا دارم خصوصا با کسایی که پدر است با کسایی که پدر میشن اگر میخواین که اولادتان آینده خوب داشته باشه نمون که رفاقت کنن چرا که دنیا قدر نامرد است که یار یار میفروشه رفیق میفروشه میگه اگر به دولت برسی مست نگردی مردی اگر به ذلت برسی پس نگردی مردی اهل عالم همه بازیچه دست هوسن اگر تو بازیچه این دست نگردی مردی چی کنید دیگه آدم فروشی موت کردن نوجوان را با نرخ بسیار برزان اندیوال سودا میکنن حداقل سودا میکنه قیمت سودا کنه که دل کی درد نکنه من کچالو سودا میکنم من کچالو سودا میکنم بسیار ارزان ما سودا میکنه حال رفاقت نمونده رفاقت اصلا دیگه بیخو خلاص رفاقت مقصد اما گفتم با وطندارای نیست اگه بچه‌تون میخواد که اندی خوب داشته باشه نمون که رفاقت کنه باشه با امان خدا رسیدیم به پایان گزارش ویژه امروز ما خدا کنه که در صبح و وقت با دیدن تصویرهای بسیار مقبول که بچه براتان گرفته بود همین صبح و وقت دی افغانان شما خوشتان آمده باشه و دیده باشه اینی هم بود 1001 رقم داستانی که از وطنداران ما با شما شریک ساخته کمی کاستی را به بزرگواریتان ببخشید ما خود کوشش خودم میکنیم شاید یک وقت به یک سیبه شب این گزارش بسازیم یا از طرف شب که در رمضان ها با شما بودیم
18 منزله و مسجد جامع عبدالرحمن هم معلوم میشه از اینجا و همه قسم که موترها را میبینین دیگه یک رقمک بیروبارک هم شروع شد دیگه اینا روز هم گرمتر شده میره. آفرین به دستفروش ها، آفرین به کسایی که کار میکنن. ما هم دیگه باید از اینجا زود برم که وقت گزارش های لایو میرسه دیگه. تا فردا و یک بخشی از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.